سلام، حسن هستم از کانال اسکیل دد. کتری برقی خونه حدوداً 1 سال پیش این دستش از این قسمت شکسته بود. همینطور که در تصویر بالا ملاحظه می‌فرمایید کاملا جدا شده بود. من اون موقع یه سرچی توی نت زدم و قطعش پیدا نشد. فقط این که قسمت کلید داخل دسته و ترموستاتش توی بازار موجود بود. اون موقع با چسب دو قلو چسبوندمش، همونطور که در تصویر می‌بینید. هنوز داغی‌های چسب هست، ولی خب متاسفانه بعد از یه مدتی دوباره شکسته و جدا شده و نیاز هست که این بخش ترمیم بشه. بریم با هم دیگه بازش بکنیم و سعی کنیم به یه شکل اصولی تری ترمیمش بکنیم، شاید این دفعه دیگه نشکنیم. به نظر میرسه برای اینکه این قسمت پلاستیکی پایین که جدا شده رو به طور کامل درش بیاریم، باید این پیچای زیرش رو باز بکنیم. این قسمت رو همونطور که ملاحظه می‌فرمایید قبلا هم با چسب چسبوندم، ولی چسب دو قلو بوده، آنچنان قدرتی نداشته. این بار باید به یه شکلی محکم‌تر چسبش بکنیم که دوام بیشتری داشته باشه. میخوام به یه شکلی این قسمت رو هم جدا کنم، چون همونطور که پیداست این دو قسمتی هست. قسمت روش رو کاری نداریم، قسمت زیر باید کاملا با این فیکس بشه. ببینیم میشه به یه شکلی این رو درش بیاریم. ظاهراً یه زامن‌هایی داره و این قسمت هم اینجا گیر کرده. بله، دو تا پیچ اینجا داریم، دوتا رو هم باز میکنیم. پیچش رو چک میکنم ببینم با اون پیچ ها فرق میکنه. بله، اینا بلندتره. یادمون باشه که پیچ هایی که قسمت بالاش هستن یه مقدار بلندتر و نازکترن. توی این مدل این پشت یه پلاستیکی هست که پیچ ها داخلش پیچیده میشن. این به این شکل بود، یادم باشه که بعدم برعکس نذارمش. این داخل بود و سر پیچ ها این داخل میرفت و محکم میشد که این دسته به این بدنه استیلی کامل بچسبه. این رو هم کنار میذاریم. خب این کلیدش رو هم جدا میکنم. خب دیگه با خود کتری کاری نداریم. کاری که باید انجام بشه، ما باید این دو قسمت رو به هم دیگه فیکسش بکنیم. من سویچ رو جدا کردم، این سیما رو کردم داخل موقتا به این شکل باشه. یه بررسی بکنم ببینم بعد از اینکه میخوام ببندمش مشکلی پیدا نکنم، تا چه حد مجوز دارم که چسب ها رو قطورتر بگیرم که استحکام بیشتری داشته باشم. ملاحظه بفرمایید این دسته بعد از این کار باید بیاد روی این، باید بره داخل و من مجوز ندارم که این سوراخ این قسمت رو چسب بکنم. اگر کاری هم باید انجام بدم بیشتر باید رو کناره ها باشه. باید اینجاها رو چسب بکنم. چسبی رو که من برای این کار استفاده میکنم خیلی از چسب دو قلو محکم تر هست. قبلا هم توی ویدیوهام که یکی دو تا نمونه‌هاش و لینکش رو این بالا میتونید ببینید ازش استفاده کردم. خیلی چسب خوبی هست، فقط مشکلی که داره خیلی طول میکشه که صفر بشن و رنگش هم معمولا رنگشون کرمی رنگ و روشن هست. اگر جایی پیدا باشه توی دید باشه باید بعدش رنگ آمیزی بشه. یه مقداری از این دو جزء رو با هم دیگه مخلوط میکنیم. اسم چسبش میلپوکس هست، شاید برندهای متفاوت توی بازار باشه. من چند بار از همین گرفتم، بد نبوده. خوب اونا رو با هم دیگه مخلوطشون میکنیم. اونقدر اینها رو ورزشون میدیم تا یه رنگ یکسان به دست بیاد. تقریبا یک دست شد. اینطوری به نظر میرسه که از پشت بیشتر چسب بزنم و بذارم این وسط هم خالی بمونه. اول چسب رو میزنم، فشارش میدم داخل، این روکش رو میذارم ببینم چه قسمت هایی باید باز بشن. از این سمتش مشکلی نداشتیم. رو خود کتری هم چک میکنیم ببینیم این قسمتش بالا نباشه. خب اینجا به شیشه گیر میکنه، یکم بالا وای میسه. سعی میکنیم یکم تخترش کنیم تا صفر نشده. هر جایی رو که میخوایم پاک کنیم سعی میکنیم پاکش کنیم. اجازه میدیم کاملا صفر بشه و بعد میبندیمش. خب یه نکته‌ای که باید به توجه کنیم، ما این سیم های رو که بردیم این داخل باید به یه شکل از این عبور کنن و به این سمت بیان. اینجا حدوداً 2 تا سوراخ داشتیم که برای این کار گذاشته شده بودن، الان کاملا مسدود شدن. کافیه یه دونه از اونها رو قبل از اینکه چسب‌ها کاملا صفر بشه بازشون کنیم. اینقدر که 2 تا سیم رد بشه کفایت میکنه. سعی میکنیم بقیه‌اش رو بر نداریم که از استحکامش چیزی کم نشه. سیم هاش رو رد میکنیم.
دو تا پیچ قطورتر و کوتاهتر رو اگر یادون باشه مال این قسمت زیر بود، اون دوتا رو میبندیم. این قسمت پلاستیکی هم که به این شکل نصب میشد اون رو هم قرار میدیم و پیچ های نازکتر و بلندتر رو به قسمت بالایی میبندیم. کلیدش رو هم نصب میکنیم. یه دونه پیچ کوچولو هم این داشت، این رو هم میبندیمش و کاورش رو هم جا میزنیم. اول این قسمت بالاش رو جا میزنیم، پایه ها باید برن کاملا اون پشت، بعد هم قسمت پایین رو جفت میکنیم. تقریبا جفت شد و قابل استفاده است. چند ساعتی باز بذاریم بمونه که کاملا صفر بشه و ازش استفاده بکنیم. اگر ویدیو براتون مفید بوده محبت کنید اون رو لایک بفرمایید و کانال ما رو به هر کسی که احساس میکنید به این نوع مطالب نیاز داره معرفی بفرمایید. هر گونه نظر پیشنهادی دارید در قسمت کامنت ها برام بنویسید. کانال ما پر از ویدیوهای از این دسته، کارهای روزانه یک پدر یا سرپرست خانواده. اگر تا کنون همراه نشدید محبت کنید همراه بشید و زنگوله رو هم بزنید. در پایان 2 تا ویدیو رو لینک کردم که ممکنه به دردتون بخوره. ممنون که همراه هم هستید.